وقتی به این فکر میکنم دلم میخواد بترکه. هیچ وقتی که صورت مهربون عمو رو نمیبینم چشمم هم نمیافته. یه جوری زار میزنه انگار این خانم دخترش بوده. حالا تو که دخترش بودی براش چی کار کردی؟ همه بهونه پیدا کردن. هیچ کس نمیفهمه که بابا مهلتش تموم شده بود. نه خیر، فقط به ترلان تهمت بزنی. آبجی ترلان، به خودت بیا. انگار اصلا قلبی توی سینت نیست. خیلی زبون دراز شدی. عادت ندارم این حرفا رو بشنوم. چون تا حالا کسی جوابتو نداده. اوه، یعنی تو میخوای جواب منو بدی؟ تو؟ نه، علاقه ای ندارم سرمو توی دیوار بکوبم. ولی دارم به این فکر میکنم که یه چیزی توی ذهنم هست که شاید بتونه مغز تو رو باز کنه. بس کنید، تو رو خدا دوتاتون بس کنید. آخه مردم بشنون چی میگن؟ نمیگن شما چی دارین میگین؟ من ساکت بودم زنمو جان. این آدم حرفو شروع کرد. خودم هم تمومش میکنم. اینو یادت باشه. گوش کن، این آخرش نیست. آخرش خیلی خیلی بدتره. ببخشید، نمیخواستم اینجوری حرف بزنم. نمیخوام. بخور باز کن. صابونتو خوردی؟ نه خان داداش، با شما میخورم. من واقعا میل ندارم. صورت استاد از جلو چشمام نمیره. خیلی مهربون بود خان داداش. باورم نمیشه دیگه پیشمون نیست. بابا بزرگ کجا رفت؟ رفته پیش خدا عمه جون. خدا رو که ببینه بعدش برمیگرده. نه عزیزم، کسی که یه بار میره دیگه بر نمیگرده. یعنی مامانم هم دیگه بر نمیگرده؟ خدا نکنه عزیزم، کی اینو بهت گفته؟ بابا گفت که دیگه نمیاد. जैसे